امشب در 24 هشدار تازه به جمهوری اسلامی برای از سرگیری همکاری با آژانس. گروسی میگه تهران نمیتونه عضو NPT باشه اما به تعهداتش عمل نکنه. چین هم از ایران خواسته به مذاکرات هسته‌ای برگرده. ارائه تصویری تازه از دیدگاه ایرانیان درباره ابعاد جنگ ایران و اسرائیل. نظرسنجی مؤسسه گمان نشون میده بیشتر مردم جمهوری اسلامی رو در شروع درگیری مقصر میدونن. ادامه واکنش‌ها به کشته شدن امید سرلک با آتش زدن تصویر رهبر جمهوری اسلامی. وزارت خارجه آمریکا جان باختن او رو نمونه‌ای از سرکوب حکومت ایران خونده. و پیروزی ممدانی در انتخابات شهرداری نیویورک در کنار موفقیت چشمگیر دموکرات‌ها در ویرجینیا و نیوجرسی. ترامپ میگه تعطیلی دولت آمریکا از دلایل این ناکامی بوده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هشدار داده ایران برای جلوگیری از افزایش تنش با غرب باید همکاریش رو با بازرسان سازمان ملل به طور جدی افزایش بده. رافائل گروسی گفته تهران اجازه دسترسی به تأسیسات هسته‌ایش از جمله مراکزی که در حملات آمریکا بمباران شدن به بازرسان نمیده. به گفته گروسی جمهوری اسلامی نمیتونه بگه همچنان عضو پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای اما به تعهداتش عمل نکنه. در همین حال وزیر خارجه چین در تماسی با عباس عراقچی از تهران خواسته مذاکرات هسته‌ای رو از سر بگیره. وانگ یی گفته شرایط فعلی برای حل مسئله هسته ایران به بنبست رسیده و این به نفع جامعه جهانی نیست. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا یه تصویری به ما بده که الان دقیقاً کجا قرار داره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران از منظر آژانس بین‌المللی؟ جای تیره و تار و مبهمی قرار داره. نمیدونم چقدر میشه راجع به برنامه هسته جمهوری اسلامی در شرایط فعلی صحبت کرد بعد از جنگ 12 روزه، بعد از تخریب‌های گسترده‌ای که انجام شده و همین آقای گروسی تایید کرده که حملاتی که ایالات متحده به تأسیسات هسته‌ای کرد تخریب گسترده‌ای رو در پی داشته. آقای عراقچی همین رو تایید کرده و در این شرایط که واقعا روشن نیست الان برنامه هسته جمهوری اسلامی در چه مرحله‌ای. میدونیم که غنیسازی انجام نمیشه. این رو آقای عراقچی پیشتر در مصاحبه با تلویزیون فاکس هم بهش اشاره کرده بود و میدونیم بنابر تصاویر ماهواره‌ای که نرفته سراغ اون سه تأسیسات هسته‌ای که آمریکا زد که بره خاکبرداری انجام بده، بره بخواد احیای اونجا رو انجام بده. هیچ کدام از این اقدامات رو انجام نداده و در این فضاست که ما بیش از باقی بازیگران درگیر از آژانس و از آقای گروسی داریم میشنویم. آقای گروسی هم امروز مصاحبهش با فاینانشال تایمز منتشر شده، هم هفته گذشته، هفته پیش از اون مصاحبه هایی که کرده داره به شکل متناوب راجع به برنامه هسته‌ای و عدم اجازه به بازرسان برای رفتن به حالا اون سه تأسیسات هسته‌ای مشخصا راجع به اینها داره هشدار میده. این صحبت هایی که با فاینانشال تایمز امروز کرده بسیار مهمه. در جایی میگه که هنوز واجب نیست که ما بخوایم پرونده جمهوری اسلامی رو بفرستیم شورای امنیت. هنوز وضع به اونجایی نرسیده که نیاز باشه که این پرونده بره شورای امنیت. میدونیم اگر که خاطرتون باشه چند هفته پیش کشورهای اروپایی گفتند که تصمیم دارن چنین کاری رو انجام بدن. ما الان ماه نوامبر رو شروع کردیم، ماهی هست که گزارش آژانس باید بیاد، ماهی هست که نشست شورای حکامه. به خاطر همین الان بحث و حرفا راجع به آژانس بسیار زیاده. آقای گروسی میگه هنوز اونجا نایستادیم ولی داره هشدار جدی میده به جمهوری اسلامی که بیا همکاری کن با آژانس. جمهوری اسلامی جزئی از NPT خارج نشد بعد از جنگ 12 روزه و آقای گروسی میگه من میفهمم که در شرایطی که شما هستید من باید خویشتن‌داری انجام بدم، من باید شرایط شما رو درک بکنم، اما این به این معنا نیست که برای شما یک استثنایی ما قائل بشیم و بگیم که حالا شما چون مورد حمله قرار گرفتید اب نداره ما بازرسی انجام نمیدیم. آقای گروسی میگه اگر شما جزئی از NPT هستید باید ما بازرسی رو انجام بدیم. 12 تا بازرسی از زمان جنگ
جنگ تا الان آژانس انجام داده، از بوشهر، از راکتور تهران، اون جاهایی که چشم آژانس روشون هست هنوز نتونستن برن، فورد و نطنز و اصفهان. و مشخصا اصفهان و نطنز جاهایی هستند که گمان میره، آژانس این رو میگه که اون بیش از 400 کیلوگرم اورانیوم 60% غنی‌سازی شده اونجا باشه. به همین خاطر برای گروسی، برای آژانس مهمه که اون اورانیوم تعیین تکلیف بشه. هرچند که خب اینها فوردو که نمیتونن وارد اونجا بشن، اصلا وجود نداره که بازرس آژانس بخواد بره اونجا وارد بشه. تعیین تکلیف اون 400 کیلو برای آژانس مهمه و این مهمه که یک مسیری رو جمهوری اسلامی پیش پای آژانس بگذاره و بگه که اگر ما با همین مسیر رو بریم، ته این مسیر هم همکاری با آژانس رو من دارم و همین که با ایالات متحده میتونم به یک تفاهمی در رابطه با برنامه هسته‌ای برسم. هیچ کدوم اینها وجود نداره. هشدار گروسی رو باید جدی گرفت، به این خاطر که کشورهای عضو شورای حکام در نهایت چشمشون با آقای گروسی، به گزارش‌هایی که آژانس در رابطه با برنامه هسته‌ای میده و گروسی هم میگه من هیچ چیزی نمیتونم راجع به برنامه هسته‌ای ایران بگم، من نمیتونم هیچ تاییدیه‌ای بدم که جمهوری اسلامی دنبال بم نیست. تنها دسترسی که ما الان داریم تصاویر ماهواره‌ایه. و در رابطه با تماس تلفنی عراقچی هم که خودت بهش اشاره کردی، اون هم تحول مهمی هست فرداد، که تماس تلفنی بین عراقچی و همتای چینیش وانگی بوده و در اون تماس تلفنی وانگی میگه که مسائلی که میخوایم راجع به هسته‌ای به شکل سیاسی حل بکنیم اینها الان به بنبست رسیده. این جایی که درش هستیم تهش به هیچ جای ختم نمیشه، باید یک روش نوینی پیدا بشه، باید از طریق مذاکره و دیپلماسی این مسئله حل و فصل بشه. موضع چین در شرط فعلی نیست که یک همدردی با جمهوری اسلامی داشته باشه بعد از جنگ، بعد از تخریب تأسیسات هسته‌ای و بگه به خاطر شرایطی که درش هستی حالا مذاکره هم اگر انجام ندادی نداره. این موضع چین نیست. موضع چین خیلی روشن میگه که این بحث هسته‌ای باید حل بشه، باید از طریق راه و روش‌های دیپلماتیک حل بشه و این هم در خور توجه است. آقای پزشکان، آقای مکرون هم با هم تلفنی صحبت کردن. در اون تماس تلفنی با طرف فرانسوی تاکید کرده که جمهوری اسلامی باید یک حسن نیتی نشون بده. همونطور که می‌بینی حالا این تماس‌های تلفنی، این تحرکات دیپلماتیک، خیلی الان توجهات معطوف بر اینه که جمهوری اسلامی اجازه میده بازرس آژانس که یک فرد غیر سیاسی هست بره داخل، کار فنیش رو انجام بده، یک تاییدیه‌ای بده که الان چه خبره، جمهوری اسلامی با اون 400 کیلوگرم چه کرد. اگر این رو انجام نده جمهوری اسلامی، قطعاً تنش‌ها از این چیزی که از الان بیشتر خواهد شد و قطعاً گروسی و کشورهای اروپایی پرونده ایران رو باز هم به شورای امنیت خواهند فرستاد. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. خانم پزشک، آقای گروسی میگه که فعلا نیازی شاید نباشه که برنامه ایران به شورای امنیت بره، ولی یک، آیا واقعا تصمیم نهایی با اوست یا با شورای حکام آژانس بین‌المللی؟ و دو، اگر هم حالا شورای حکام چنین تصمیمی بگیره و به شورای امنیت سازمان ملل ارجاع بده پرونده هسته ایران رو، با توجه به رویکردی که در همین نشست قبلی از سمت چینی‌ها و روس‌ها دیدیم، چقدر واقعا جمهوری اسلامی باید نگران باشه؟ به هر حال مسئله تصمیم و موضع‌گیری هایی که آقای گروسی بکنه تاثیرگذاره، یعنی میتونه به روند تسریع تنش‌ها و بالاتر رفتن فشارها کمک بکنه یا سعی بکنه اونها رو کاهش بده. بنابراین از این نظر اهمیت داره که چه نقطه نظری داره، چقدر داره با نگرانی صحبت میکنه یا چقدر انتظار داره که شرایط تحت کنترل باشه. میبینه که امکان گفتگو با ایران هست و میشه به یک راه حلی دست پیدا کرد و نظارت آژانس شرایطش فراهمه. از این نظر میتونه تاثیرگذار باشه. ولی مسئله شورای حکام، وضعیت سیاسی، اتفاقی که حتی در دور قبل هم افتاد، کشورهای اروپایی ممکنه تلاش بکنن که از این طریق ببرن پرونده رو به سمت شورای امنیت. این وسط حتما اسرائیل سعی میکنه تاثیرگذاری بکنه و پرونده رو اجرا بده، اجماع بین‌المللی ایجاد بکنه. چین و روسیه هم همونطوری که در دور قبل دیدیم، حتی اگر نخوان که حمایتی بکنن از طرح غرب، شاید خیلی شرایط بازدارندگی نداشته باشن. مثلا اینجاست که در دنیای فعلی اون سازوکار شورای امنیت
میزان نفوذ خودش رو از دست کمتر شده و از دست داده، از این جهت که 15 سال پیش 20 سال پیش در آغاز تحریم ها یک هماهنگی در کل دنیا وجود داشت، یعنی چین و روسیه هم با آمریکا همکاری میکردن. الان این اتفاق نمیفته، ولی به این معنی نیستش که اگر که به اون سمت بریم درگیری نظامی با غرب نخواهد بود. فقط اینه که شاید این درگیری اجماع جهانی نداشته باشه و یه طرف غرب باشه، یه طرف ایران و حالا چین و روسیه که کمان که در جنگ 12 روزه دیدیم به یک گوشه ایستاده بودن، کار خاصی نکردن، اونها همون شیوه رو ادامه بدن. چون نباید فراموش بکنیم درگیری ایران و توجه و درگیر شدن غرب با ایران به نفع هر دوتای این دو کشوره، یعنی هم روسیه از این وضعیت سود میبره، هم چین از این وضعیت سود میبره. بنابراین اهمیت چندانی نداره که اونها حمایت بکنن یا نکنن، چون در نهایت غرب میتونه تصمیم بگیره که تنش‌ها رو بالاتر ببره، حمله نظامی مجدد باشه یا نه. حالا روسیه شاید یه ذره وضعیتش فرق بکنه، ولی چینی ها هم به گمانم یک شرایط بین زمین و هوا رو برای برنامه هسته ایران نمیپسندن. شاید هم همین تماس تلفنی همتای عباس عراقچی از پکن باهاش مؤید همین باشه. اینطور نیست؟ برای اینکه الان بخش زیادی از اورانیوم غنی شده ایران واقعا نمیدونیم در چه شرایطی هست. رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم میگه که مثلا هیچ تصویری ندارم از وضعیت روی زمین در ایران. خب طبیعتا این احتمالاً باید چینی ها و شاید اندازه‌ات روس ها رو هم نگران بکنه، نه؟ حتما نگران میکنه، حتی روس‌ها رو هم، به دلیل اینکه هیچ کنون از این دو کشور یک همتا در جمهوری اسلامی نمیبینن. یک کارت بازی بوده، یک همپیمانی در حدی بوده که در موقعیت‌هایی باش همراهی و همکاری کردن و در موقعیت‌های دیگه ازش به عنوان کارت بازی استفاده کردن و اتمی شدن ایران و دسترسی داشتن به سلاح هسته‌ای نه فقط در روابط ایران و این دو کشور میتونه تاثیرگذار باشه، در مسئله امنیت بین‌الملل هم میتونه تاثیرگذار باشه. چینی‌ها الان به شدت به سمت هسته‌ای شدن و پیشرفت سلاح‌های هسته‌ایشون دارن به اون جهت گام برمی‌دارن. می‌دونیم که روسیه و آمریکا توی این سال‌ها سعی کردن کنترل بکنن، یعنی اونها حساس هستن نسبت به مسئله هسته‌ای و سعی می‌کنن فشار بگذارن، ولی نمی‌دونم که چقدر در شرایط فعلی اونها فشار معناداری بگذارن روی ایران، به دلیل اینکه گفتم غرب داره اون پیام رو پیش میبره. یعنی نیازی نیستش که چین قرار باشه با ایران سرشاخ بشه یا فشار مضاعفی بذاره که ایران بخواد پا پس بکشه. اینکه ایالات متحده همراه با اروپایی‌ها یا ایالات متحده همراه با اسرائیل بخوان دوباره یک درگیری نظامی با ایران داشته باشن یا فشارهای غرب متمرکز باشه روی ایران، راه رو برای چین باز میکنه که شرایط چه از نظر ژئوپلیتیک در منطقه خودش، چه همون برنامه هسته‌ای نظامی خودش رو گسترش بده و تمرکزها روی ایران باشه. در مورد روسیه هم که همینه، تا وقتی غرب درگیر ایرانه و مسئله ایران باز هست، اون میزان از فشاری که اگر پرونده ایران کاملا حل و فصل شده باشه و ایران یک روابط حالا مثبتی یا حداقل روابطی که منفی نباشه با غرب نداشته باشه، اون وقت تمرکزها میره روی مسئله روسیه و اوکراین و بالاتر رفتن فشارها. بنابراین حتی اگه خودشون مستقیم سرشاخ نشن، اگر عقیدهشون همین باشه و نگرانی در مورد پرونده هسته‌ای داشته باشن، وای میستن تا غرب کار رو انجام بده دیگه. نیازی نداره که بخوان فشار مضاعفی وارد کنن. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. گروه مطالعات افکارسنجی ایرانیان گمان در تازه‌ترین نظرسنجی که انجام داده به بررسی نگاه مردم ایران به جنگ 12 روزه پرداخته. نظرسنجی مؤسسه نشون میده 44% مردم ایران جمهوری اسلامی رو آغازگر جنگ میدونن، در حالی که 33% اسرائیل رو مقصر میدونن. 51% پاسخ دهنده ها میگن اسرائیل به اهدافش در جنگ رسیده، در حالی که تنها 16% عملکرد جمهوری اسلامی رو در این زمینه موفق ارزیابی کردن. 51% گفتن که اخبار جنگ رو از شبکه‌های اجتماعی دنبال کردن، 43% از شبکه تلویزیونی ایران اینترنشنال و 27% هم از صدا و سیما.
در بخش دیگری از نظرسنجی پرسیده شده که در جریان جنگ چه اتفاقی موجب ناراحتی واقعی اونها شده که در پاسخ 73% گفتن از خبر کشته یا آسیب دیدن غیر نظامیان عمیقا ناراحت شدند. 46% از حملات مستقیم به خاک ایران متأثر شدند و حدود 30% از کشته شدن دانشمندان هسته‌ای و 27% از حمله به زندان اوین اظهار ناراحتی کردند. در میان سایر رویدادها تخریب تأسیسات هسته‌ای حدود 22% و کشته شدن فرماندهان نظامی هم احساس ناراحتی رو در حدود 20% از جامعه برانگیخته. خود عمار ملکی استاد علوم سیاسی دانشگاه تیلبرگ و مدیر مؤسسه نظرسنجی گمان از لاهه به ما پیوسته. آقای ملکی، موقعی که نتایج نظرسنجی خودتون منتشر شد چه بخشایی براتون غافلگیر کننده تر بود؟ درود بر شما و بینندگان محترمتون. خب واقعیتش اینه که یک بخشی از این معضلی که در سطح جمهوری اسلامی شکافی که با مردم داره اینها رو میدونستیم، نتایج گذشته هم نشون میداد. اما اینکه حتی شما در سطح یک کشوری به نوعی طبق مسائلی که مطرحین که حمله کرده به کشور دیگه‌ای و ابتدا در سطح اسرائیل حمله کرده، اما با وجود این شما می‌بینید که بخش بزرگی از مردم که شما اشاره کردید نزدیک به نیمی از جامعه مقصر اصلی رو جمهوری اسلامی میدونن، یا در صورت در مورد خیلی از سیاست‌هایی که در این سالها بوده و انتظار دارید که بالاخره حکومت این همه پروپاگاندا انجام داده اینها باید یک تأثیری می‌داشته. مثلا در مورد مسئله شعار نابودی اسرائیل، خب بیش از 73% جامعه میگن که این به اصطلاح باید جمهوری اسلامی حکومت ایران از این شعار به نوعی دست برداره. خب این قسمت‌هایی بودش که خب در هر صورت به نوعی با توجه به شناختی که از جامعه ایران در سالهای گذشته در طی نظرسنجی‌های متعدد داشتیم قابل توجه هستش که بار دیگه حتی در یک شرایطی مثل شرایط جنگی هم اینها رو می‌بینیم. اما نکته بسیار قابل تأمل این هستش که اختلاف دیدگاه‌ها بیش از این که از مشخصات جمعیت شناسی باشه، یعنی بعضی موقع هست که شما می‌بینید جوان‌ها نسبت مثلا به سن‌های بالاتر دیدگاه خیلی متفاوت برجسته‌ای دارند، یا مناطق مثلا شهری روستایی خیلی اختلاف داره. اینها در یک لول خیلی کمی بود، اما اون چیزی که می‌بینیم که دیدگاه‌ها رو بسیار متفاوت می‌کنه در مورد سوالات مختلف این هستش که گرایش سیاسی مردم نسبت به جمهوری اسلامی چی است. یعنی اونهایی که حامی حکومت هستند، اون طیفی که درصد خودشون رو به عنوان حامی اصولگرایان یا حامی اصلاح طلبان میدونند، می‌بینیم که جواب‌هایی بسیار متفاوت با نزدیک به 50%، 60%، گاهی اوقات تا 80% متفاوت از دیدگاهی دارن که اونهایی که خودشون رو برانداز یا خواهان گذار از جمهوری اسلامی میدونند اون دیدگاه رو دارن. این رو در مورد حتی مسئله مثل کشته شدن مثلا فرماندهان نظامی که در هر صورت در یک کشوری که مردم احساس نزدیکی با حکومتشون بکنند، فرماندهان نظامیشون در صورت بخشی از اون نیروی دفاعیشون میدونن. اینجا می‌بینیم که مثلا 80 خورده درصد از اصولگرایان از کشته شدن فرماندهان نظامی ابراز ناراحتی میکنن، در برابر طیفی که درصد به عنوان برانداز. خب ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم آقای ملکی، اون بخش که به نظرم بدیهی باید به نظر برسه اینطوری یعنی شما اگر حامی حکومت باشید که طبیعتاً از حمله اسرائیل کشته شدن فرماندهان سپاه ناراحت خواهید شد، اما آیا در اون بخشی که به نظر مخالف جمهوری اسلامی هستند اجماع نسبی وجود داره در مورد رویکردشون به جنگ؟ خب بله نکته درستی هستش که اونها ناراحت میشن، ولی شما در یک شرایط عادی، حتی در یک حکومتی که یک سطحی از اختلاف رو مردم داشته باشه و اینقدر عمیق نباشه، انتظار ندارید که فرضاً 1% از کسانی که خودشون رو برانداز میدونن از کشته شدن فرماندهان نظامی ابراز ناراحتی کنن. یعنی این به اصطلاح حتی خیلی فراتر از یک شکافی است که مثلا بگیم در بسیاری از جوامع ممکنه وجود داشته باشه، حتی جوامعی که نارضایتی از حاکمان هست. نکته اصلی این هستش که در هر صورت اون چیزی که روایت اصلی هستش نه تنها به نوعی مشخصه که دیده نمیشه، اما خب در این حال همون که فرمودید یک نکاتی هم هستش که در میان کسایی که مخالف هم هستن دیدگاه‌های متفاوتی هست. بخشی از بالاخره می‌دونیم که مسئله اسرائیل، گرایش به اسرائیل و ایران بالاخره مخالفان جدی داره حتی در میان مخالفان جمهوری اسلامی. اما مثلا یکی از نکاتی که هست اینه که ما در مورد محبوبیت کشورها که پرسیدیم، با وجود همه مسائلی که هست و یک کشوری که
درصد وارد جنگ شده بعد از آمریکا که بیشترین به نوعی شاید نگاه مثبت در ایران بهش هست، چیزی بیش از نیمی از جامعه نگاه مثبت دارن، چیزی هولوش 35% نگاه منفی دارن. اسرائیل هولوش 40% نگاه مثبت بهش وجود داره، اگرچه که نگاه منفی بیشتر هست. عجیبه نه آقای ملکی؟ مثلا در خاورمیانه همچین چیزی به گمانم حتما شما نظرسنجی‌های دیگر رو بررسی کردید، در خاورمیانه باید یک چیز استثنایی باشه. دقیقاً نکته همین هست. یعنی میدونیم که در عین حالی که در اسرائیل، در ایران ما 4 سال پیش هم این سوال رو در مورد محبوبیت کشورها پرسیده بودیم، میزان مخالفت با اسرائیل تغییری نکرده. یعنی در 4 سال پیش هم همین میزان مخالفان اسرائیل بودند، اما میزان موافقان با اسرائیل حدود 5% افزایش داشته. و همین که میفرمایید در جامعه در خاورمیانه ما به ندرت بتونیم ببینیم که اسرائیل در این حد با وجود اینکه حتی جنگی علیه کشور شکل گرفته باز هم به نوعی محبوبیت داره. البته این نکته رو هم بگم، در عین حالی که این مسئله وجود داره، وقتی که در مورد مسئله مثلا دخالت اسرائیل در غزه پرسیدیم، مسئله که در اونجا وجود داشت، می‌بینیم که بخش بزرگی از مردم اقدامات اسرائیل در غزه رو به نوعی محکوم می‌کنند، اما به نوعی می‌بینید که در اتفاقی در ایران افتاده اون میزان محکومیت رو هم نداره. یعنی حتی فضایی که در این جنگ هستش، به نظر میاد که یک بخشی از مردم کاملا توی این جنگ بیشتر همدل بودن با اینکه با جمهوری اسلامی همدل نبودن و این رو خیلی واضح و به نوعی خیلی شاید مشخص‌تر از اون چیزایی که بالاخره شواهد میدانی هستش در اعداد می‌بینیم. اما خب البته اون نگاهی هم که بعضیا دارن که تصور بر این دارن که درصد کاملا یک مثلا کلیت جامعه یا بخش بزرگی از جامعه حامی مثلا جنگ یا حامی یک طرف بودن، این هم به نوعی دیده نمیشه. اما مشخصا جمهوری اسلامی در اینجا اون طرف به اصطلاح بد ماجراست، مقصر هستش، شکست خورده جنگ هستش. رهبر جمهوری اسلامی فقط 27% مردم که خب اون بخش حامیان حکومت هستند عملکردش رو مثبت میدونن و این خب اینها همه قابل تأمل هستش. البته حکومت هم اینها رو نمیشنوه. اگر وقت داشته باشید یک نکته هم در مورد نگاه مردم به تغییر بگم که چون در چندین نظرسنجی پرسیدیم قابل تأمله. اگه بفرمایید ممنون میشم. ما در یک سوال از مردم پرسیدیم که چه روشی رو برای تغییر موثر میدونید. این رو در انتخابات سال قبل هم که انتخابات جانشین رئیسی بود پرسیدیم. در اونجا یک سوم جامعه اعتراضات به اصطلاح مدنی، اون چیزی که درصد در این سالها داشتیم رو موثر میدونن، اما در اون نظرسنجی قبلی 30% یا هولوش بزرگ یک سوم جامعه میگفتن هیچ کدام از این روش‌ها، نه انتخابات و نه اعتراضات، تاثیر نداره. این بار وقتی اومدیم این رو شکوندیم، 18% جامعه مداخله خارجی، فشار خارجی رو مؤثر میدونند و از اون حمایت میکنند. هولوش 6% جامعه از روش‌های خشونت‌آمیز، یعنی مبارزات به نوع خشونت‌آمیز دفاع میکنند، در حالی که می‌بینیم که اون کسانی که قبلا هیچ کدام رو انتخاب کردن، بخششون از این نوع روش‌هایی که در هر صورت روش‌های به عنوان روش‌های قهرآمیز دیده میشه حمایت میکنند و اینها هشدارهای جدی هستش به حاکمیت، چون حاکمیت تصورش این بود که بعد از سرکوب جنبش مهسا بخش بزرگی بی‌تفاوت شدن و این بی‌تفاوت‌ها حالا به نوعی شاید به مرور زمان جذب بشن یا به نوعی بیان در انتخابات شرکت کنن، در حالی که می‌بینیم که این گرایش مثلا به انتخابات به عنوان روش تغییر تنها 13% هست، در حالی که روش‌های دیگری که روش‌های به نوعی سرچ بسکوف برای حکومت خطرناک‌تره، اینها به نوعی اقبال بیشتری داره. اینها همه به نظر نکات مهم و خطرناکی است که خب البته می‌دونیم جمهوری اسلامی متأسفانه این چیزها توجه نمی‌کنه و باید ببینیم که به کجا میرسه. آقای ملکی لطفاً با ما بمونید، میخوام یه بخش دیگری از این نظرسنجی رو بهش بپردازیم درباره نگاه مردم ایران به سیاست‌های جمهوری اسلامی که نتیجه شما نشون میده بیشتر شهروندان از مذاکره مستقیم با آمریکا حمایت میکنن. در موضوع دستیابی ایران به سلاح اتمی حدود 49% مخالف و 36% موافقن، حدود 62% موافق مذاکره و 22% از اونها با این گفتگوها مخالفن. همینطور 69% از مردم با شعار نابودی اسرائیل مخالفن و تنها 20% از اون حمایت کردند. علاوه بر این حدود 56% از پاسخ دهنده ها نسبت به بازگشت تحریم ها ابراز نگرانی کردند. در مورد بروز دوباره جنگ مشابه با اسرائیل هم 34% احتمال شروع چنین جنگی رو بسیار زیاد و 8% هم احتمال وقوع اون رو بسیار کم میدونن. درباره میزان تاثیر جنگ بر وضعیت اقتصادی حدود 56% جامعه گفتن این جنگ بسیار زیاد بر وضعیت اقتصادی تاثیر داشته و 39% جنگ رو دارای تاثیر کم بر معاششون دونستن. برای تغییر وضع موجود 31% میگن اعتراضات مدنی مؤثرترین روش برای ایجاد تغییر در کشور و 18% بر فشار و مداخله خارجی به عنوان راه حل مؤثر تاکید کردند. همچنان با انوار ملکی هستیم. اون درصد
18% اگر اشتباه نکنم در مورد مداخله خارجی رو اگر بذاریم در کنار مابقی نتایجی که شما به دست آوردید در جنگ اسرائیل، و الان من اگر یک سیاستمدار اسرائیلی باشم، اگر بنیامین نتانیاهو باشم، بخوام نگاه بکنم به این آمار، چه چیزی به من میگه؟ بله درصد نکنید ما سوال کردیم در مورد بعضی از اقدامات مشخص، چون همونجوری که یادتون هستش در دوره جنگ یک سری اقداماتی بودش که اقدامات خیلی خاصی بود، مثلا حمله به صدا و سیما یا حمله به زندان اوین، اینها اتفاقات خاص جنگ بود. خب کشته شدن غیر نظامیان یا کشته شدن به نوعی نظامیان یک چیزی است که در جنگ اتفاق میفته. خب این نگاه هستش که درصد بخش قابل توجهی از جامعه مثلا به برابر حمله به زندان اوین خب نگاه به نوعی منفی داشتن. قابل توجه است که در مورد حمله به صدا و سیما کمترین میزان به نوعی ابراز ناراحتی بوده، یعنی 15% فقط گفتن از حمله به صدا و سیما ناراحت هستند. خب در این حال خب کشته شدن غیر نظامیان تقریبا میشه گفت یک اجماع بزرگی بوده، چیزی نزدیک 3/4 جامعه درصد ابراز ناراحتی کردند. اون چیزی که در اصل هست این که بله در ایران در این حال جنگ خب اون چیزی بوده که جنگ مردم نبوده، یعنی حتی سوال مستقیمی هم که ما کردیم در 2 تا گزینه‌ای که میدونیم که در جامعه مطرح شده بود، یک عده اعلام کرده بودن که این جنگ ملی میهنیه، در حالی که دیدیم فقط 30% با این موافق هستن، و یا اینکه این جنگ اسرائیل با مردم ایران نبوده، با حکومت بوده. می‌بینیم چیزی اولش 60-65% جامعه از این نگاه حمایت میکنن. این نشون دهنده که درصد مردم خودشون رو درگیر این جنگ نمیدونن، اما از سوی دیگه درصد می‌بینیم که مردم احساس نگرانی از آینده، احساس ترس از بنایی از دست دادن خودشون و عزیزانشون، صدمه‌ای که درصد از جنگ می‌بینن رو هم دارن. یعنی بدیهی است، البته نیاز به توضیح نیست که مردم هیچ کشوری خواهان جنگ نیستند، اما در عین حال در این جنگ کنار حکومتی که مسئول آغاز جنگ میدونه قرار نگرفتند و حتی میشه گفتش که اگر نگاه بکنیم در بعضی زمینه‌ها که حکومت خیلی تلاش داشتش که مردم رو همراه کنه یا مثلا اونها رو برجسته بکنه، می‌بینیم که حتی مردم در کنار کشته شده های به نوعی نظامی که در هر صورت در یک شرایط عادی متفاوت میتونه باشه قرار نگرفتن. اینها درصد نشون میده که این جنگ یک جنگی بودش که مشخصا همونجوری که خب در سوالات هم دیدیم مردم خودشون رو درگیرش نمیدونن و مردم همدلی با حکومت ندارن. به نوعی حکومت رو حتی در دفاع و محافظت از خودشون نزدیک به 60% گفتن حکومت نتونسته از مردم در این حملات دفاع بکنه. اینها همه در کنار آن چیزی که در سالهای گذشته دیدیم و در کنار اینکه ما در این نظرسنجی در مورد گرایشات سیاسی مردم هم دوباره پرسیدیم و دیدیم که نسبت به یک سال گذشته گرایش به براندازی 6% مثلا افزایش داشته. یعنی اینها رو که نگاه می‌کنیم که حکومت درصد پایگاهش از دست داده، تغییری در میزان طرفدارانش ایجاد نشده، همون هولوش 11-12% پایگاه اصولگرایانه، همون هولوش 12% پایگاه اصلاح طلبانه و یعنی که دیدگاه این دو گرایش به هم بسیار نزدیکه. مثلا هر دو اینها تقریبا هولوش 80% تا 75%شون به اصولگرایان و اصلاح طلبان معتقدن ایران باید به سمت سلاح هسته‌ای بره. میخوام بگم اینها رو که نگاه کنید یک شکاف بسیار بزرگی هست، یک حکومت اقلیتی هستش و این حکومت اقلیت هیچ حمایتی رو نداره و خب بدیهیه که کشورهای دیگر هم خب این واقعیت رو میدونن و شاید به همین دلیل هم هستش که وقتی که مورد حمله نظامی قرار میگیره جمهوری اسلامی اینه که واقعا اون پایگاه مردمی که فکر کنه در دفاع داره نخواهد داشت و شاید همین هم باعث بشه که در خلاف آن چیزی که می‌بینیم که خیلی ادعا میشه علاقه‌ای به جنگ دیگر ندارن، چون میدونن در جنگ دیگر حتی اگر واقعا این بار رهبران سیاسی جمهوری اسلامی هدف قرار بگیرن طبق اون چیزی که درصد در جنگ قبلی هم به نوعی به نظر میرسید که یکی از گزینه‌ها بود، این مردم به نوعی اونگونه نیستش که بیان حمایت بکنن با توجه بالاخره به اون چیزی که در این سالها گذشته و با توجه اون شکاف عمیقی که بین حکومت و جمهوری اسلامی وجود داره و بخش مردم و جمهوری اسلامی وجود داره. آقای ملکی تقریبا وقتمون تمام شده و میخوام حتما این سوالم ازتون بپرسم، هرچند ممکنه تکراری به نظر برسه، هر بار در مورد یکی از نظرسنجی‌های شما صحبت می‌کنیم بهش اشاره می‌کنم، ولی به هر حال شخص شما، مؤسسه شما یک نگاهی ممکنه در ایران بهش وجود داشته باشه. اگر من یه آدم نماز جمعه برو باشم و مثلا یه لینکی بیاد که ببینم از مؤسسه گمانه، خب ممکنه شرکت نکنم. به اضافه اینکه به نظر میرسه مثلا شما از این مجموعه VPN سایفون استفاده کردی، ممکنه آدمای طرفدار حکومت از اون VPN ها اصلا استفاده نکنن چون به کارشون شاید خیلی نه. چقدر این برای شما از منظر علمی باعث نگرانی در مورد دقت نظرسنجی؟
در مورد این موضوع اتفاقا برعکس هستش. اتفاقا این رو ما در نظرسنجی قبلی هم گفتیم. ما الان در بسیاری از نظرسنجی‌های اخیرمون با توجه به اینکه سایفون یک اپلیکیشن مجانی هستش، بسیاری از طبقات کم درآمدتر در مناطق روستایی، در استان‌های به اصطلاح مقدار محرومتر بیشتر استفاده میشه و اتفاقا طرفداران حکومت هم بسیار بالا استفاده میکنن. یعنی حتی قابل توجهه که حتی ما گاهی اوقات توی اون پروسه بالانس کردن نمونه برای اینکه به نوعی کاملا معرف جامعه باشه، تعداد کسانی که شرکت کردن و حامی حکومت هستند گاهی اوقات بیشتر از اون چیزی هستش که حتی در نظرسنجی‌های تلفنی، مؤسساتی که نظرسنجی تلفنی برگزار میکنن میبینیم که پایگاه اصولگراها برای اونها کمتر است و به همین دلیل ما از داده‌های اونها استفاده میکنیم تا این بالانس رو انجام بدیم. این مشکل که به نوعی طرفداران حکومت شرکت نمیکنن در نظرسنجی ما اصلا وجود نداره. ممنونم از شما. عمار ملکی، استاد علوم سیاسی دانشگاه تیلبرگ و مدیر مؤسسه نظرسنجی گمان از لاهه هلند. بعد از واکنش‌های گسترده به مرگ مشکوک امید سرلک، جوان پادشاهی خواهی که بعد از آتش زدن تصویر خامنه‌ای پیکر بیجانش در لرستان پیدا شد، کاربران و حساب‌های نزدیک به جمهوری اسلامی در شبکه‌های اجتماعی کارزاری هماهنگ برای بازسازی چهره رهبر جمهوری اسلامی به راه انداختند. اونها با انتشار ویدیوهایی اقدام به بوسیدن عکس علی خامنه‌ای کردند. این کارزار در واکنش به انتشار وسیع ویدیوهای آتش زدن تصویر رهبر جمهوری اسلامی در شبکه‌های اجتماعی به راه افتاده. در همین حال صفحه وزارت خارجه آمریکا به فارسی در شبکه اکس مرگ امید سرلک رو فجیع توصیف کرده. وزارت خارجه آمریکا زمانبندی مشکوک و شرایط مرگ رو حاکی از دخیل بودن حکومت دونسته و اون رو نمونه دیگر از سرکوب‌های وحشیانه جمهوری اسلامی توصیف کرده. در همین حال شمار زیادی از مردم حکومت رو عامل کشته شدن امید سرلک دونستند و با انتشار پیام‌های ویدئویی تصویر رهبر جمهوری اسلامی رو آتش زدند. من یک امید سرلک هستم. با آتش کشیدن تصویر شیطان بزرگ علی خامنه‌ای حمایت خودم را از این حرکت نمادین اعلام می‌کنم. ما اگه با هم باشیم و همبستگی داشته باشیم نیازی به حمایت هیچ کس نداریم. تنها راه نجات ایران همبستگی با یکدیگر. در ایران آینده با امید اینکه حکمی به نام اعدام و قتل‌های دولتی وجود نداشته باشه، نه به اعدام پاینده ایران. به ناحق شعله در کاشانه مردم فکندی، ز خاک دل شرار کینه بر عالم فکندی. گمان بردی که این آتش تو را گرما دهد روزی، نمیدانی که دودش در دیده خود می نشاندی. ببر دست از ستم ای آنکه مست قدرت و مکر، که تقدیر از درون خاک دستت می کشاندی. همکارم شاهد علوی از استودیو ما در واشنگتن به ما پیوسته. شاهد حالا تبدیل به یک کارزار اجتماعی هم شده. طرفداران حکومت عکس رو میبوسن و بسیار از مخالفان عکس رهبر جمهوری اسلامی رو آتش میزنن. با اون تصویر قدیسی که میخوان از او جلوه بدن در داخل جمهوری اسلامی، به نظرم چالش بزرگی الان برای حکومت به وجود آمده. کاملا درست فرداد. در واقع یک نکته قابل توجه تو این کمپین و کارزار هست که مثل سالهای گذشته یا در واقع مثل بیشتر موارد، اون کارزاری که یک کارزار در واقع خلاقانه است یا به یک معنا یک کنش هست، کارزاری هست که مردم سازمان میدن و اون اقدامی که جمهوری اسلامی و طرفدارانش به شکل سازماندهی شده نشون میدن، این واکنش هست. واکنشی که عمدتاً چندان هم در جامعه با اقبال مواجه نمیشه، چون نسبت چندان زیادی با خواستای مردم یا در واقع خواستای اکثریت مردم نداره. اینجا هم کشته شدن در واقع امید سرلک که نشانه‌های زیادی وجود داره که بگیم این کار حکومت بوده، با توجه هم به سابقه‌ای که حکومت در این شیوه برخوردها مخالفینش داشته، هم شیوه مرگشون همزمانیش با اون آتش زدن و سابقه امید سرلک در به عنوان یک معترض و سابقه احضارش، طبیعتاً یکی از واکنش‌ها که بیان خشم عمومی هست به شکلی که امید بیانش کرده. فردی رو که در واقع امام جمعه موقت تهران میگه که توهین به اون میتونه حکم اعدام داشته باشه، جامعه میخواد با هدف قرار دادنش، چه آتش زدن تصویرش، چه نسبت دادن الفاظ زشت به اون یا شیوه خطاب کردنش، بهش بگه که ما تو رو قبول نداریم، ما تو رو نمیخوایم و عملاً دهنکجی میکنه به این اراده حکومت برای اعمال قدرت حتی در حد کشتن. از اون طرف حکومت هم تلاش میکنه که بگه این قدیس، اما نمایشی بودنش
عدم استقبال ازش و نگاه کلی جامعه باعث میشه که اون در واقع واکنش از سر به باور من اینجا ناچاری حکومت، تلاش برای این که بگه نه هنوز پایگاه هست، این در قلب ماست، مورد اقبال واقع نشه. اما به هر حال این در واقع کارزار یک نکته دیگه هم به نظر من توش مهم است، این که تقویت میکنه همون بحثی رو که الان شما داشتید در رابطه با نظرسنجی مسائل گمان، که چه شکلی مردم به حکومت نگاه میکنن و چه برداشتی جامعه جهانی و افکار عمومی خارج از ایران از این موضوع میکنه. یعنی کشوری که یه جنگی رو پشت سر گذاشته، جنگ سنگین رو، ولی که 12 روز بوده، در چند ماه گذشتهش زیر تحریم هست، اما مردمش نگاهشون به رهبر عالی اون نظام، رهبر مذهبی و سیاسی اون نظام اینه که آرزوشون سوختنش هست. این به نظر من معنای جدی داره و برای همین هم به نظر من واکنش وزارت خارجه آمریکا هم در پی داشت. ممنونم از تو. همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. رئیس جمهوری آمریکا بعد از شکست حزبش در انتخابات فرمانداری 2 ایالت و شهرداری نیویورک در تروت سوشال دلیل این عدم موفقیت رو تعطیلی دولت و نبود نامش در برگه‌های رای دونست. در مقابل دموکرات‌ها پیروزی زهران ممدانی نامزد سوسیالیست حزب دموکرات در انتخابات شهرداری نیویورک رو گامی مهم در مسیر بازگشت به قدرت توصیف کردند، هرچند که مایک جانسون رئیس مجلس نمایندگان ممدانی رو یک افراطی و مارکسیست واقعی توصیف کرده. مریم رحمتی خبرنگارمون از نیویورک به ما پیوسته. مریم، همونطور که گمان میرفت بالاخره ممدانی پیروز انتخابات شهرداری نیویورک شد. از بیم‌ها و امیدهایی که الان در شهر هست بهمون بگو. خب فرداد، نیویورک امروز یک فصل جدید و تازه رو آغاز کرد با زهران ممدانی به عنوان شهردار این شهر بزرگ با یک پیروزی چشمگیر و پر سر و صدا. پیروزی ممدانی قطعاً شوکی سیاسی نه تنها در نیویورک پایتخت مالی آمریکا ایجاد کرده، بلکه این شهر رو میان شور و نگرانی تقسیم کرده. از دیشب در محله‌هایی مثل کوینز تا بروکلین جشن‌ها و پایکوبی‌ها برپا بود. هواداران با پرچم و شعارهایی مثل این شهر برای ماست از پیروزی ممدانی به عنوان پیروزی مردم یاد کردن. طرفدارانش میگن که این پیروزی کارگران، مهاجران و گروه‌های به گفته خودشون اقلیت هست که سالها از سیاست‌های شهری کنار گذاشته شده بودند. از مستاجران و کارگران گرفته تا جوانانی که از افزایش هزینه‌ها و بی‌عدالتی‌های اقتصادی به گفته خودشون خسته شدن دارن این پیروزی رو جشن میگیرن. حامیانش میگن ممدانی میتونه چهره نیویورک رو انسانی تر بکنه، شهری که به جای تمرکز بر برج‌ها و سرمایه‌گذاران دوباره بر مردم و عدالت اجتماعی تمرکز میکنه. اما در کنار این شور نگرانی‌های جدی هم وجود داره فرداد. مثلا منتقدات میگن که وعده‌های ممدانی اگر بدون پشتوانه مالی اجرا بشه میتونه بودجه شهر رو به بحران بکشونه. مثلا صاحبان کسب و کارها نگران افزایش مالیات هستند، پلیس‌ها از کاهش بودجه امنیتی میگن و حتی برخی از کارشناسان اقتصادی هشدار میدن که سیاست‌های ممدانی میتونه باعث خروج سرمایه از نیویورک بشه. فرداد اینم اضافه بکنم که 2 ساعت قبل دونالد ترامپ در یک واکنش غیر مستقیم در یک محفلی بر میان جمهوری خواهان داشت در کاخ سفید صحبت میکرد که او غیر مستقیم به نتایج انتخابات محلی در سراسر آمریکا اشاره کرد. او گفت که قرار هست که امروز بعد از ظهر با سران حزب دموکرات دیدار بکنه و حزب جمهوری خواه دیدار بکنه و موضوع انتخابات دیشب رو با هم بحث بکنن. او گفت که این پیام مهمی هست برای جمهوری خواهان که باید بیدار بشن، برنامه‌ریزی بکنن و بهش واکنش نشون بدن. فردا ممنونم از تو مریم رحمتی خبرنگارمون در نیویورک. با ما مریم داشت به صحبت‌های پیشتر دونالد ترامپ اشاره می‌کرد. اتفاقا همین الان در میامی فلوریدا دونالد جی ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا در نشست مجمع کسب و کار داره صحبت می‌کنه و اشاره کوتاهی هم به انتخابات نیویورک کرد. اجازه بدید مستقیم بریم و ببینیم چه میگه. کاغذبازی رو کمتر میکنیم، مجهزترین بهترین تکنولوژی ها رو استفاده میکنیم. ما داریم از چین جلو میزنیم با فاصله در هوش مصنوعی.
و این ایده من بود. برای همین خیلی افتخار میکنم به این ایده. گفتن آره ما نیاز داریم به تقویت شبکه برقمون، نیاز داریم به شبکه برق قوی‌تر. برقی که یک کارخانه هوش مصنوعی نیاز داره 2 برابر کل برقی است که ما در این کشورمون تولید میکنیم. باورتون میشه؟ من گفتم ما نمیتونیم شبکه قدیمیمون رو بیایم مرمت کنیم، بیایم کلش رو از نو بسازیم، برای اینکه این زیادی. خب بخشی از صحبت آقای ترامپ رو میشنیدید. متاسفانه اون بخشی که در مورد زهران ممدانی صحبت کرد رو از دست دادیم. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند به ما پیوسته. آقای حسامی، نیویورک میدونم شهری لیبرال هست، شاید اونقدر جای تعجب نداشته باشه که کسی مثل ممدانی به قدرت برسه، اما آیا در آستانه انتخابات میان دوره این سیگنالی داره میده؟ چه معنایی برای جمهوری خواهان داره؟ آیا باید نگران باشن؟ آیا یک موضوع محدود فقط به نیویورک یا میتونه مقدمه‌ای باشه برای ظهور دوباره یک جریانی در حزب دموکرات؟ بله، یک هیجانی در حزب دموکرات ایجاد شده. فقط هم مختص نیویورک نیست، همونجور که میدونید هم نیوجرسی، هم ویرجینیا، هم اون رفراندومی که در کالیفرنیا انجام شد، درصد یا اون در حقیقت تفاوت درصد هم کاندیداهای دموکرات با جمهوری خواه و هم اون درصد 2-1 رفراندوم راجع به در واقع عوض کردن مناطق در کالیفرنیا. خب متاسفانه ارتباطمون با آقای حسامی قطع شد. به مجرد اینکه بتونیم دوباره، خیلی خب مثل که ارتباطتون برقرار شد. آقای حسامی، برای چند لحظه تصویرتون سیاه شد، شما رو از دست دادیم. بفرمایید. بله، گفتم این اختلافات نشون دهنده اینه که اون درصدی که وجود داره اینه که در واقع یک شور و هیجانی در حزب دموکرات به وجود اومده و اون تفاوت درصدشون گویاست که در واقع بعضی از انتخابات میگن انتخابات استثنائیه. این یکی از اون شب یکی از اون انتخابات استثنایی که در حقیقت چشمانداز سیاسی رو نشون میده. در ضمن اون در واقع حزبی که قدرت رو داره بالاخره مسئول این انتخابات هست، یعنی در حقیقت کارآمدی یا ناکارآمدی یا قولایی که بالاخره اون حزب داده رو در واقع زیر نظر میگیره و بعد اینجوری که می‌بینید یک انتقال قدرت یا یک شیفت یا یک چشمانداز سیاسی عوض میشه. به نظر میاد چشمانداز سیاسی داره میره طرف چپ به جای طرف راست. آقای حسامی، همین الان به خصوص در این شاید 10 دهه گذشته شاهد مهاجرت‌های داخل ایالات متحده زیادی هستیم. الان حرف از اینه که با روی کار آمدن کسی مثل ممدانی شاید شهروندانی که در ایالات دیگر، مثلا یک مهاجر غیرقانونی که در تگزاس شاید احساس ناامنی بکنه، بگه که خیلی خوب برم به نیویورک، احتمالاً اونجا پناه خواهم داشت. یا یک سرمایه‌گذار در نیویورک ممکنه بگه که خیلی خوب اگر اینجا میخوان اجاره من رو محدود بکنن یا مالیات بیشتری بر من ببندن، میرم به فلوریدا یا تگزاس یا نوادا. چقدر این نگرانی وجود داره که رای دهندگان در حوزه‌های رایگیری یک رای بدن و بعد با پاشون رای دهندگان دیگر به ایالت‌های دیگر برن و ایالات متحده این شکافش همینطور عمیق و عمیق‌تر بشه؟ پرسش خوبیه. ببینید آمریکا مثل که شما 50 تا کشور به علاوه واشنگتن دی سی رو دارید، یعنی 50 تا کشور متفاوت. بعد از نظر شرق و غرب و جنوب و شمال و اینا رو هم که حساب کنید، این شکاف عقیدتی جغرافیایی وجود داره. اما دموکراسی همونی که میبینید، یعنی مردم رأی میدن، بالاخره از یه طرف به یه طرف دیگه میره. اگر اون اصول دموکراسی رعایت بشه، این خطر وجود نداره که هر کسی به هر حال چه سرمایه‌دار باشه، چه فقیر باشه، چه مهاجر باشه، از این بترسه. در ضمن این به اصطلاح آپشن یا این گزینه رو داره که بتونه از یه ایالت به ایالت دیگه بره. همونجور که میدونید راجع به سقط جنین هم شما فکر کنید 50 تا کشور متفاوت دارید. اما من باز عرض میکنم خدمتتون که این نشان دهنده این است که این کثرت‌گرایی در آمریکا وجود داره و این کثرت‌گرایی در مقابل حالا خواسته‌های متفاوت گروه‌های متفاوت بر سر صندوق‌های رای به اصطلاح تصمیم گرفته میشه.
این ممکنه این احتمالی که شما این گزینه‌ای که گفتید مطرح بشه، ولی به نظر من این کثرت‌گرایی رو نشون میده. ممنونم از شما. آرام اسلامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما و نکته درستی گفتید. شاید همین نکته است که واقعا جلب توجه میکنه، هم کثرت‌گرایی هم رواداری در ایالات متحده. فارغ از اینکه در مورد او چه فکر بکنید، اینکه میتونه کسی مثل او در نیویورک شهردار بشه جالبه و قابل توجه. ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب هم دیگه فرصت نداریم. ممنونم از شما و ممنونم از بیننده هایی که همراه ما بودید. برنامه رو میتونید در یوتیوب دوباره ببینید.